سیاره زهره با نام‌های دیگه ونوس یا ناهید خواهر دوقلوی زمینه. اما چرا ما اصرار داریم به جای رفتن به زهره به مریخ بریم؟ زهره خیلی شبیه به زمینه. اندازه جرم و جاذبه‌اش تفاوت خیلی کمی با زمین داره. اما ما هیچ وقت نمیتونیم با تلسکوپ سطح زهره رو ببینیم. چرا؟ چون دور تا دور این سیاره رو ابرهای ضخیم پوشونده و این ابرها نمیذارن که سطحش دیده بشه. به خاطر وجود این ابرهای غلیظ تنها 10% نور خورشید به سطح ونوس میرسه. توقع داریم دمای روی سطح سرد و حدوداً -40 درجه باشه. اما چه اتفاقی روی این سیاره میفته که دمای اونو تا 460 درجه بالای صفر میرسونه؟ تا حالا چندین کاوشگر به سمت زهره فرستاده شده، اما تنها 10 تای اونا موفق شدن روی سطح سیاره بشینن. البته با اینکه کاوشگرها نسبت به فشار خیلی مقاوم ساخته شدن، طولانی ترین زمانی که یک کاوشگر رو سطح دووم آورده 2 ساعت بوده و بعدش خورد و خمیر شده. تو همون مدت کم قبل از سوخته شدنشون کاوشگرها از سطح ونوس عکسایی فرستادن و صدای اونو ضبط کردن. اگه تا اینجا مطالب ویدیو رو دوست داشتید، لطفاً ویدیو رو لایک کنید و به دوستاتون معرفی کنید. تصور ما تو داستان‌ها و کتاب‌ها از زهره یه بهشت بود. جنگل‌ها و روده‌ها و آبشارها و موجودات ونوسی. طوری که الهه زیبایی و باروری و عشق توی روم باستان اسمش ونوسه. اما پروژه ونیرا به ما عکس اینو نشون داد. تصویر واقعی از یه جهنمه. تو ارتفاع 50 تا 65 کیلومتری از سطحش دما و فشارش مثل زمینه. اما وقتی بهش نزدیک میشی، فشار هوا 95 برابر فشار روی سطح زمینه. یعنی فشاری که از سمت هوا روی زمین به ما وارد میشه حدوداً 2.5 کیلو بر سانتی متر مربع. اما اگه روی سطح زهره وایسیم، روی هر سانت بدن ما انگار یک وزنه 250 کیلوگرمی گذاشتن. یعنی ظرف 1 ثانیه خورد و له میشیم. ونوس دنیای زرد رنگ پر از کوههای آتشفشانه که هیچ فرصتی برای حیات نداره. اما ستاره شناسا یه نشونه به دست آوردن. وجود گازی به اسم فسفین توی جو سیارشه. دانشمندا فکر میکنن این گاز و میکروب‌های ریز توی ابرها به وجود آورده. اما زهره هرگز با زندگی سازگار نیست. ابرهای اسید سولفوریک اون میتونه ظرف چند ثانیه یک موجود زنده رو تجزیه کنه. یه نکته جالب روی این سیاره اینه که روزش از سالش طولانی تره. یه دور گردش زهره دور خودش 243 روز زمینی طول میکشه. اما یه دور گردشش دور خورشید 225 روزه. یعنی از یک طلوع تا یک غروبش 117 روز طول میکشه. این سیاره برای ما خیلی چیزای عجیبی داره. مثلا طلوع خورشیدش برعکس زمینه، توی غرب و غروبش توی شرقه. پس بهتره اونجا به جای غروب بگیم شروق. این به خاطر گردش برعکس زهره است. این سیاره جهت چرخشش برعکس بقیه سیاره‌های منظومه شمسیه. هسته زهره میدون مغناطیسی نداره و مغناطیسش القاییه. بادای خورشیدی با سرعت میلیون‌ها کیلومتر بر ساعت به زهره میوزن و با خودشون میدان مغناطیسی خورشید رو میارن. با هم صدای سیاره زهره رو که توسط ونیر 13 ضبط شده گوش کنیم. یه موضوع خیلی جالب اینه که وقتی از ابرهای اسید سولفوریکی غلیظ اون بارون میباره، حتی یک قطره‌ش هم به سطح زهره نمیرسه. چون اتمسفر داغ ونوس بارون رو توی راه تبخیر میکنه و بخارش دوباره به جوش برمیگرده. یعنی اگه روی سطح ونوس وایسیم و بالا رو نگاه کنیم،
بارون رو میبینیم که داره میباره، اما این بارون به سطح نمیرسه و ما رو خیس نمیکنه. البته همون بهتر، چون قطرات اسید سولفوریک میتونه بدن ما رو به سرعت تجزیه کنه. زهره سیاره‌ایه که خیلی وقتا ما اونو با نور به رنگ زرد و نارنجی و خیلی واضح تو آسمون کنار ماه و درخشان میبینیم. امیدوارم از دیدن ویدیو لذت برده باشید. اگه به دنیای نجوم و آسمون علاقه دارید پیجم رو سابسکرایب کنید. من سعی میکنم جهان پیرامونمون رو به خصوص فضا و آسمون رو تا جایی که میدونیم به زبون ساده براتون بیان کنم. تا ویدیوی بعد بدرود و خدا نگهدار.